به نام خالق هستی، قدرت ذهن ناخودآگاه شما، فصل 14. ذهن ناخودآگاه و مشکلات زناشویی شما. ناآگاهی از کارکردها و قوای ذهن دلیل همه مشکلات زناشویی است. استحکاک بین زن و شوهر با استفاده صحیح از قانون ذهن می تواند حل شود. با دعای جمعی آنها را با هم می ماند. تعمق در آرمان‌های الهی، مطالعه قوانین زندگی، توافق دو جانبه بر سر یک هدف و برنامه مشترک و برخورداری از آزادی شخصی، آن ازدواج هماهنگ، آن زندگی زناشویی موفق، آن احساس وحدت را در جایی که این دو یکی شوند به وجود می آورد. بهترین زمان برای جلوگیری از طلاق قبل از ازدواج است. اینکه بخواهیم از یک وضعیت بسیار بد خارج شویم کار اشتباهی نیست، اما چرا در وهله اول باید به وضعیت بدی دست پیدا کنیم؟ آیا بهتر نیست که به علت واقعی مشکلات زناشویی توجه کنیم؟ به عبارت دیگر، واقعاً ریشه موضوع را پیدا کنیم. مانند سایر مشکلات زنان و مردان، مشکلات طلاق، جدایی، ابطال و دعاوی بیپایان به طور مستقیم قابل ردیابی است، زیرا عدم آگاهی از کار و روابط متقابل ذهن آگاه و ناخودآگاه وجود دارد. معنی ازدواج برای واقعی بودن ابتدا باید بر اساس معنویت باشد، باید از قلب باشد و قلب پیاله عشق است. صداقت، خلوص، مهربانی و درستی نیز انواع عشق است. هر یک از شرکا باید با دیگری کاملا صادق و مخلص باشد. وقتی مرد به خاطر پول، موقعیت اجتماعی یا بالا بردن منیت خود با زنی ازدواج می کند، ازدواج واقعی نیست، زیرا این نشان دهنده عدم خلوص، صداقت و عشق واقعی است. چنین ازدواجی یک مضحکه، یک ریاکاری و یک تظاهر است. وقتی زنی میگوید من از کار خسته شدم، میخواهم ازدواج کنم زیرا امنیت میخواهم، پیش فرض او نادرست است. او از قوانین ذهنی به درستی استفاده نمی کند. امنیت وی به دانش وی از تعامل ذهن آگاه و ناخودآگاه و کاربرد آن بستگی دارد. به عنوان مثال، زن هرگاه از تکنیک‌های ذکر شده در فصول مربوط به این کتاب استفاده کند، هیچ وقت از نظر اقتصادی و مالی کم نخواهد آورد. ثروت او می تواند به استقلال او از شوهر، پدر یا هر شخص دیگری برسد. زن برای سلامتی، آرامش، لذت، الهام، هدایت، عشق، ثروت، امنیت، خوشبختی یا هر چیز دیگری در دنیا به شوهرش وابسته نیست. امنیت و آرامش خاطر او از دانش او در مورد قدرت‌های درونی او و استفاده مداوم از قوانین ذهن خودش به روشی سازنده ناشی می شود. اکنون چگونه می توان شوهر ایدئال را جذب کرد؟ با نحوه کار ذهن ناخودآگاه خود آشنا شده اید. شما می دانید که هر آنچه را تحت تاثیر قرار دهید در دنیای شما تجربه خواهد شد. اکنون شروع کنید تا ذهن ناخودآگاه خود را با ویژگی‌ها و خصوصیاتی که در یک مرد می خواهید تحت تاثیر قرار دهید. روش زیر یک روش عالی است. شب در صندلی راحتی خود بنشینید. چشمان خود را ببندید. بدن را رها کنید. بدن را آرام کنید. بسیار ساکت،
منفعل و پذیرا شوید. با ذهن ناخودآگاه خود صحبت کنید و به او بگویید من اکنون مردی را به تجربه خود جذب می کنم که صادق، مخلص، وفادار، با وفا، صلح طلب، خوشبخت و سعادتمند باشد. این ویژگی هایی که من تحسینشان می کنم اکنون در ذهن ناخودآگاه من فرو می روند. همانطور که روی این ویژگی ها می ایستم آنها جزئی از من می شوند و در ذهن ناخودآگاه مجسم می شوند. من می دانم که یک قانون جذب ناپذیر وجود دارد و من مردی را بر اساس اعتقاد ناخودآگاه خود جذب می کنم. آنچه را که احساس می کنم در ذهن ناخودآگاهم درست است جذب می کنم. من می دانم که می توانم در آرامش و خوشبختی او سهیم باشم. او آرمانهای من را دوست دارد و من آرمانهایش را نیز دوست دارم. او نمی خواهد مرا تمام کند و من هم نمی خواهم او را بزرگ کنم. عشق، آزادی و احترام متقابل وجود دارد. این فرایند اشباع ذهن ناخودآگاه خود را تمرین کنید. در این صورت شما مردی را جذب خواهید کرد که دارای خصوصیات و ویژگی‌هایی است که در ذهن خود با آن زندگی می‌کردید. هوش ناخودآگاه شما مسیری را باز می‌کند که به موجب آن هر دوی شما با توجه به جریان مقاومت ناپذیر و بی تغییر ذهن ناخودآگاه خود با هم ملاقات خواهید کرد. مشتاقانه تمایل شدیدی داشته باشید تا بهترین چیزی را که در عشق، فداکاری و همکاری شما است ارائه دهید. پذیرای این موهبت عشقی باشید که به ذهن ناخودآگاه خود داده اید. چگونه همسر ایدئال را جذب کنیم؟ به شرح زیر تایید کنید. من اکنون زنی مناسبی را جذب می کنم که کاملا با من مطابقت داشته باشد. این یک اتحاد معنوی است، زیرا این یک عشق الهی است که از طریق شخصیت کسی که با او کاملا ترکیب می شوم عمل می کند. من می دانم که می توانم به این زن عشق، نور، آرامش، شادی ببخشم. احساس و اعتقاد دارم که می توانم زندگی این زن را تمام، کامل و شگفت انگیز کنم. من اکنون تصمیم می گیرم که او دارای خصوصیات و ویژگی های زیر است. او روحانی، وفادار، با وفا و واقعی است. او هماهنگ، صلح طلب و خوشبخت است. ما به طور مقاومت ناپذیری به یکدیگر جذب می شویم. فقط آنچه متعلق به عشق، حقیقت و زیبایی است می تواند به تجربه من وارد شود. من همدم ایدئال خود را می پذیرم. همانطور که بی صدا و با علاقه به ویژگی ها و خصوصیاتی که در هم نشینی که می خواهید تحسین کنید فکر می کنید، معادل ذهنی را در ذهنیت خود خواهید ساخت. سپس جریانات عمیق‌تری از ذهن ناخودآگاه شما هر دو را به ترتیب الهی گرد هم می آورد. نیازی به اشتباه سوم نیست. اخیراً معلمی به من گفت من 3 شوهر داشتم و هر 3 منفعل، مطیع و وابسته به خودم بودند تا همه تصمیمات را بگیرم و بر همه چیز حکومت کنم. چرا مردان چنین تیپی را جذب می کنم؟ از او سوال کردم که آیا می دانسته شوهر دومش از نوع مؤثر است یا خیر؟ و او پاسخ داد البته نه. اگر می دانستم نمی توانستم با او ازدواج کنم.
ظاهراً او از اولین اشتباه چیزی یاد نگرفته است. مشکل با گریم شخصیتی خودش بود. او بسیار مردانه سلطه‌جو بود و ذهن ناخودآگاه فردی را می‌خواست که مطیع و منفعل باشد تا بتواند نقش غالب را بازی کند. همه اینها انگیزه ذهن ناخودآگاه بود و تصویر ذهن ناخودآگاه او آنچه را که از نظر ذهنی می‌خواست به او جلب کرد. او باید یاد می‌گرفت که با اتخاذ روند صحیح دعا الگو را بشکند. چگونه او الگوی منفی را شکست؟ زن فوق الذکر یک حقیقت ساده را آموخت. وقتی اعتقاد دارید می توانید نوع آدمی را که آرزو می کنید داشته باشید همانطور که باور می کنید برای شما انجام می شود. در زیر دعای خاصی است که وی برای شکستن الگوی ناخودآگاه قدیمی و جلب همسر ایدئال خود به کار برد. من در حال ساختن ذهنیت مردی هستم که به شدت آرزو می کنم. مردی که به عنوان یک شوهر جذب می کنم قوی، قدرتمند، دوست داشتنی، بسیار مردانه، موفق، صادق، وفادار و باوفاست. او عشق و خوشبختی را با من پیدا می کند. من دوست دارم جایی را که او هدایت می کند دنبال کنم. من می دانم که او من را می خواهد و من او را می خواهم. من صادق، صمیمی، دوست داشتنی و مهربان هستم. هدیه‌های فوق‌العاده‌ای برای ارائه به او دارم. آنها حسن نیت، قلبی شاد و جسمی سالم هستند. او همین پیشنهاد را به من می دهد. این دو طرفه است. من می دهم و می گیرم. هوش الهی می داند این مرد کجاست و خرد عمیق ذهن ناخودآگاه من اکنون هر دو را به روش خاص خود دور هم جمع کرده است و ما بلافاصله یکدیگر را می شناسیم. این درخواست را به ذهن ناخودآگاهم که می دادند چگونه درخواست من را عملی سازد آزاد می کنم. من برای جواب کامل تشکر می کنم. او با تایید این حقایق و با دانستن این که با اشتغال مکرر ذهن به معادل ذهنی آنچه می خواست می رسد شب و صبح به روش فوق دعا می کرد. جواب دعای او چند ماه گذشت. او تعداد زیادی قرار ملاقات و معاشرت اجتماعی داشت که هیچ یک از نظر او مورد قبول نبود. هنگامی که می‌خواست سوال کند، چشم پوشی، شک و تردید کند، به خودش یادآوری کرد که هوش بی‌نهایت آن را به روشی خاص خودش تحقق می‌بخشد و جای نگرانی نیست. حکم نهایی او در دادرسی طلاق وی صادر شد که به او احساس استقلال و آزادی روانی زیادی داد. اندکی بعد او به عنوان کارمند پذیرش در مطب یک دکتر رفت. او به من گفت که در لحظه‌ای که پزشکی را دید که می‌دانست او همان مردی است که در مورد او دعا می‌کرد، ظاهراً او هم این را می‌دانست، زیرا او در هفته اول حضور در دفتر او را خواستگاری کرد و در ازدواج بعدی آنها به طور ایدئال خوشبخت بودند. این پزشک از نوع منفعل یا مطیع نبود، بلکه یک مرد واقعی، یک بازیکن فوتبال سابق، یک ورزشکار برجسته و یک انسان کاملا معنوی بود، اگرچه کاملا از هر گونه وابستگی فرقه‌ای و مذهبی عاری بود. آنچه را که برایش دعا می کرد به دست آورد، زیرا از نظر ذهنی ادعا می کرد تا اینکه به حد اشباع رسید. به عبارت دیگر او از نظر ذهنی و عاطفی با ایده خود متحد شد و به همان روشی که سیب به بخشی از جریان خون او تبدیل شد، بخشی از او شد. آیا باید طلاق بگیریم؟
طلاق یک مشکل فردی است، قابل تعمیم نیست. البته در بعضی موارد هرگز نباید عقد میشد. در بعضی موارد طلاق راه حل نیست. بیش از اینکه ازدواج یک راه حل برای یک مرد تنها باشد، طلاق ممکن است برای یک فرد درست باشد و برای شخص دیگر نادرست. یک زن مطلقه ممکن است بسیار صادقتر و نجیبتر از بسیاری از خواهران متأهل خود باشد که شاید زندگی دروغین دارند. به عنوان مثال، من یک بار با زنی صحبت کردم که شوهرش شیطان پیشگو، یک محکوم سابق، زن کتک زن و غیر تأمل کننده بود. به او گفته شده بود که طلاق گرفتن اشتباه است. من برای او توضیح دادم که ازدواج قلب است. اگر دو قلب هماهنگ، عاشقانه و صادقانه با هم ترکیب شوند، این ازدواج ایدئال است. عمل خالص قلب عشق است. به دنبال این توضیحات او می‌دانست چه کاری انجام دهد. او در قلب خود می‌دانست که هیچ قانون الهی وجود ندارد که او را مجبور به ضرب و شتم، ارعاب و درمانده کند، زیرا کسی گفت من شما را زن و مرد تلفظ می‌کنم. اگر شک دارید که چه کاری انجام دهید، با دانستن اینکه همیشه جوابی وجود دارد راهنمایی بخواهید و آن را دریافت خواهید کرد. به دنبال هدفی بروید که در سکوت روحتان به سمت شما می آید. با شما در صلح صحبت می کند. سوق پیدا کردن به سمت طلاق. اخیراً یک زوج جوان که فقط چند ماه ازدواج کرده بودند به دنبال طلاق بودند. من کشف کردم که مرد جوان دائما ترس داشت همسرش او را ترک کند. او انتظار داشت که طرد شود و معتقد بود که او خیانت خواهد کرد. این افکار ذهن او را آزار می دهد و به یک وسواس فکری برای او تبدیل می شود. نگرش روحی او جدایی و بدگمانی بود. او نسبت به او احساس عدم واکنش کرد. این احساس یا فضای از دست دادن و جدایی خودش بود که از طریق آنها کار می‌کرد. این وضعیت یا عملی مطابق با الگوی ذهنی موجود در آن به وجود آورد. یک قانون کنش و واکنش یا علت و معلول وجود دارد. فکر عمل است و پاسخ ذهن ناخودآگاه واکنش است. همسرش خانه را ترک کرد و خواستار طلاق شد، چیزی که او از آن ترسید و معتقد بود که این کار را انجام خواهد داد. طلاق در ذهن آغاز می شود. طلاق ابتدا در ذهن رخ می دهد. مراحل قانونی پس از این دو جوان پر از کینه، ترس، سوء ظن و عصبانیت بودند. این نگرش ها کل موجود را ضعیف، خسته و ناتوان می کند. آنها آموختند که نفرت باعث شکاف می شود و عشق متحد می شود. آنها شروع به درک آنچه با ذهن خود انجام داده اند کردند. هیچ یک از آنها قانون عمل ذهنی را نمی دانستند و از ذهن خود سوء استفاده می کردند و هرج و مرج و بدبختی به وجود می آوردند. این دو نفر به پیشنهاد من با هم برگشتند و دعا درمانی را تجربه کردند. آنها شروع به ابراز عشق، صلح و حسن نیت به یکدیگر کردند. هر کدام از آنها سازش، سلامتی، آرامش و عشق را در دیگری برانگیخته می کردند و هر شب در خواندن مزامیر به تناوب عمل می کردند. ازدواج آنها هر روز زیباتر می شود. همسر عیبجو. بسیاری از اوقات دلیل عیبجویی زن به این دلیل است که هیچ توجهی به او نمی شود. اغلب اوقات اشتیاق به عشق و علاقه است. به همسرتان توجه کنید و قدردانی خود را نشان دهید. همه نکات خوب او را تحسین و تعالی کنید. همچنین نوعی از زن عیبجو وجود دارد که می‌خواهد مرد را مطابق با الگوی خاص خود سازد.
این در مورد سریع‌ترین راه در جهان برای خلاص شدن از شر یک مرد است. زن و شوهر نباید فقط خوبی‌های یکدیگر را ببینند و باید همیشه به نقص‌های کوچک یا خطاهای یکدیگر را هم ببینند. بگذارید هر کدام از خصوصیات سازنده و شگفت انگیز در دیگری مورد توجه قرار دهند و ستایش کنند. شوهری با تلخی در فکر فرو رفته. اگر مردی مدام به دلیل چیزهایی که همسر وی گفته یا انجام داده است در فکر فرو رود و این طرز فکر بیمارگونه نسبت به همسرش در او رشد کند، از نظر روانشناسی او مرتکب خیانت می شود. یکی از معانی خیانت بت‌پرستی است، یعنی توجه یا اتحاد ذهنی با آنچه منفی و مخرب است. وقتی مردی در سکوت از زن خود کینه می‌ورزد و با او سرشار از خصومت است، خیانت می‌کند. او به پیمانهای زناشویی خود که تمام روزهای زندگیش را دوست بدارد گرامی داشته و احترام بگذارد. وفادار نیست. اشتباه بزرگ. یک اشتباه بزرگ این است که در مورد مسائل یا مشکلات زناشویی خود با همسایگان و بستگان بحث کنید. مثلا فرض کنید همسری به همسایه میگوید جان هرگز به من پولی نمیدهد. او با مادرم رفتار ناپسندی دارد. بیش از حد شراب می نوشد و مرتباً توهین و اهانت می کند. حالا این همسر در نزد همه همسایگان و بستگان شوهرش را تحقیر و کوچک می کند. او دیگر به عنوان شوهر ایدئال برای آنها ظاهر نمی شود. هرگز مشکلات زناشویی خود را بجز با یک مشاور آموزش دیده با کسی در میان نگذارید، چرا باعث می شود افراد زیادی درباره ازدواج شما فکر منفی کنند. علاوه بر این، همانطور که در مورد این کاستی های همسرتان بحث و گفتگو می کنید، در واقع این حالات را در درون خود ایجاد می کنید. چه کسی به آن فکر می کند و احساس می کند؟ شما هستید. همانطور که فکر می کنید و احساس می کنید، شما نیز همانطور هستید. اقوام معمولاً به شما توصیه نادرستی می‌دهند. معمولاً مغرضانه و تبعیض‌گویانه است، زیرا به صورت غیر شخصی داده نمی‌شود. هر گونه توصیه‌ای که دریافت می‌کنید و قانون طلایی را که یک قانون کیهانی است نقض می‌کند. خوب و منطقی نیست. خوب است به یاد داشته باشید که هیچ دو انسانی بدون درگیری‌های خلقی، بدون زمانهایی که آسیب دیدند و تحت فشار بودند، هرگز در زیر یک سقف زندگی نکردند. هرگز جنبه ناراضی ازدواج خود را برای دوستانتان به نمایش نگذارید. دعواهای خود را برای خود نگه دارید. از اعتقاد و محکومیت شریک زندگی خود خودداری کنید. مردی که جوگیر، تلخ و کینه‌توز است، میتواند سخنان تند خود را ببلعد، خشم خود را فروکش کند و تمام تلاش خود را به کار بگیرد تا با ملاحظه مهربان و مؤدب باشد. او میتواند به طرز ماهرانه‌ای به اختلافات را دامن بزند. با ستایش و تلاش ذهنی او میتواند از عادت خصومت خارج شود. سپس او میتواند نه تنها با همسرش بلکه با همکاران تجاری نیز بهتر کنار بیاید. حالت هماهنگ را فرض کنید و در نهایت به آرامش و هماهنگی دست خواهید یافت. سعی نکنید همسرتان را تمام کنید. شوهر نباید سعی کند همسرش را به چاپ دوم خودش تبدیل کند. تلاش بی تدبیر برای تغییر او از بسیاری جهات با ذات او بیگانه است. این تلاش ها همیشه احمقانه است و بارها منجر به انحلال ازدواج می شود.
این تلاش ها برای تغییر او باعث از بین رفتن غرور و عزت نفس وی و تحریک روحیه مخالف و خشم می شود که برای پیوند ازدواج کشنده است. البته تنظیمات لازم است، اما اگر در ذهن خود خوب نگاه کنید و شخصیت و رفتار خود را مطالعه کنید، نقص‌های زیادی را پیدا خواهید کرد و اینها شما را تا آخر عمر مشغول می کند. اگر بگویید من او را آنگونه که می خواهم تحویل خواهم داد، به دنبال دردسر و دادگاه و طلاق هستید. شما بدبختی می خواهید. شما باید از این مسیر سخت که کسی جز خود شما نیست عبرت بگیرید. با هم دعا کنید و در مراحل مختلف در دعا با هم بمانید. مرحله اول، هرگز تحریکات انباشته شده ناشی از ناامیدی‌های کوچک را از یک روز به روز دیگر منتقل نکنید. قبل از استراحت کردن در شب حتما هر نوع تندی را ببخشید. لحظه ای که صبح از خواب بیدار می شوید ادعا کنید هوش بی نهایت شما را در مسیرتان شما را راهنمایی می کند. افکار عاشقانه، صلح، هماهنگی و عشق را برای شریک زندگی خود، تمام اعضای خانواده و کل جهان بفرستید. مرحله دوم، هنگام صبحانه لطف کنید. برای غذای فوق‌العاده فراوانی و نعمت‌هایتان سپاسگزار باشید. اطمینان حاصل کنید که هیچ مشکل، نگرانی یا بحثی وارد گفتگوی میز نشود. همین امر در وقت شام صدق می کند. به همسر یا شوهر خود بگویید من از همه آنچه انجام می دهم قدردانی می کنم و در تمام طول روز عشق و حسن نیت را به شما ساطع می کنم. مرحله سوم، زن و شوهر باید هر شب به طور متناوب دعا کنند. شریک ازدواج خود را مسلم نگیرند. قدردانی و عشق خود را نشان دهند. به جای محکومیت، انتقاد و عیبجویی، قدردانی و حسن نیت را در نظر بگیرید. راه ساختن خانه‌ای آرام و یک ازدواج سعادتمندانه استفاده از زیربنای عشق، زیبایی، هماهنگی، احترام متقابل، ایمان به خدا و همه چیزهای خوب است. قبل از خواب مزامیر 23، 27 و 91 فصل 11 عبرانیان فصل 13 کتاب اول قرنطینیان را و سایر متون عالی کتاب مقدس را بخوانید. با تمرین این حقایق ازدواج شما با گذشت سالها بیشتر و برکت بیشتری خواهد یافت. اقدامات خود را مرور کنید. 1. ناآگاهی از قوانین ذهنی و معنوی علت همه ناراحتی های زناشویی است. با دعای علمی به صورت با هم میمانید. 2. بهترین زمان برای جلوگیری از طلاق قبل از ازدواج است. اگر یاد بگیرید چگونه دعا را به روش صحیح بخوانید، همسر مناسب خود را جذب خواهید کرد. 3. ازدواج عبارت است از پیوند زن و مردی که با عشق به هم گره خورده‌اند. قلب آنها به یک شکل می‌تپد و آنها به سمت جلو، بالا و خداپسند حرکت می‌کنند. 4. ازدواج وصیت خوشبختی نمی‌کند. مردم با سکوت در حقایق ابدی، خدا و ارزش‌های معنوی زندگی سعادت را پیدا می‌کنند. سپس زن و مرد می توانند در خوشبختی و شادی یکدیگر کمک کنند. 5. شما با تأکید بر ویژگی‌ها و خصوصیاتی که در یک زن یا مرد تحسین می کنید، همسر مناسب را جذب می کنید و سپس ذهن ناخودآگاه شما را به ترتیب الهی گرد هم می آورد. 6. شما باید در ذهنیت خود معادل ذهنی آنچه را که از یک شریک زندگی مشترک می خواهید
قرار می دهید. اگر می خواهید یک شریک صادق، صمیمی و دوست داشتنی در زندگی جذب کنید، باید صادق، مخلص و عاشق خود باشید. 7. لازم نیست اشتباهات را در ازدواج تکرار کنید. وقتی واقعا اعتقاد دارید می توانید مرد یا زنی با تیپ مورد نظر خود را داشته باشید، همانطور که باور می کنید برای شما انجام می شود. باور داشتن پذیرفتن چیزی به عنوان واقعیت است. همراه ایدئال خود را اکنون از نظر ذهنی بپذیرید. 8. تعجب نکنید که چگونه، چرا یا کجا با همسری که برایش دعا می کنید ملاقات می کنید. به طور ضمنی به خرد ذهن ناخودآگاه خود اعتماد کنید. این دانش فنی دارد و نیازی نیست که به آن کمک کنید. 9. هنگامی که در معاشرت، کینه، بدخواهی و خصومت با شریک زندگی ازدواج خود تمایل پیدا می کنید، از نظر ذهنی طلاق گرفته اید. شما از نظر ذهنی با خطایی در بستر ذهن خود زندگی می کنید. به عهد ازدواج خود پایبند باشید. من قول می دهم که آن مرد یا آن زن را در تمام روزهای زندگی خود گرامی بدارم، محبت و احترام بگذارم. 10. طرح الگوهای ترس را برای شریک زندگی خود متوقف کنید. پروژه عشق، صلح، هماهنگی و حسن نیت را انجام دهید و ازدواج شما در طول سال زیباتر و شگفت انگیزتر خواهد شد. 11. عشق، آرامش و حسن نیت را به یکدیگر بتابانید. این ارتعاشات توسط ذهن ناخودآگاه و در نتیجه اعتماد متقابل، محبت و احترام جمع می شوند. 12. همسر عیبجو معمولاً به دنبال توجه و قدردانی است. او اشتیاق عشق و علاقه دارد. بسیاری از نکات خوب او را تحسین و تعالی کنید. به او نشان دهید که او را دوست دارید و از او قدردانی می کنید. 13. مردی که همسر خود را دوست دارد از نظر گفتار، روش یا عمل هیچ کاری را دوست ندارد و یا از روی مهربانی انجام نمی دهد. عشق همان کاری است که عشق انجام می دهد. 14. در مشکلات زناشویی همیشه به دنبال مشاوره تخصصی باشید. برای کشیدن دندان به نجار نمی روید. همچنین نباید در مورد مشکلات ازدواج خود با بستگان یا دوستان خود در میان بگذارید. برای مشاوره باید به یک فرد آموزش دیده مراجعه کنید. 15. هرگز سعی نکنید همسر یا شوهر خود را بیش از حد بالا ببرید. این تلاش ها همیشه احمقانه است و باعث از بین بردن غرور و عزت نفس دیگران می شود. علاوه بر این، روحیه‌ای از کینه را برانگیخته که برای پیوند ازدواج کشنده است. دیگر تلاش نکنید که دیگری را به نسخه دوم خود تبدیل کنید. 16. با هم دعا کنید و با هم بمانید. دعای علمی همه مشکلات را حل می کند. به صورت ذهنی همسرتان را همونطور که باید خوشحال، شاد، سالم و زیبا باشد تصور کنید. شوهر خود را همونطور که باید قوی، قدرتمند، دوست داشتنی، هماهنگ و مهربان است ببینید. این تصویر ذهنی را حفظ کنید و ازدواج در بهشت که هماهنگی و صلح است را تجربه خواهید کرد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.